اولین مشکلی که مردم با دعا دارن اینه که دعا چی یعنی چی؟ شما میگید که خداوند چیزی رو مقدر کرده، من اینجا دعا بکنم که این تقدیر خداوند به هم بخوره. دعا آیا اثر میکنه یا نمیکنه؟ اگر اثر میکنه چجوری اثر میکنه؟ و بیشتر معتقدن که دعا هیچ اثر نمیتونه بکنه، برای اینکه خداوند در ازل مقدر کرده من الان دعا بکنم که اون نمیاد خط بزنه. جوابش اینه که دعا خروج از زمانه. وقتی شما دارین دعا میکنین میره قبل از ابدیت، قبل از ازلیت، یعنی قبل از اینکه دارن می‌نویسن شما اونجا ارتباط قرار میکنید. دعا از زمان و مکان بیرون میره، چون خداوند که در زمان نیست. شما متصل میشید به ازل، میشید به اون زمانی که دارن می‌نویسن، اونجا دستور میدن